روز میلاد حضرت ابا عبدالله الحسین علیه السلام روز با عظمتی است. به فرمایش مرحوم آقای حاج موسی جواد آقای تبریزی ملکی، عالم فقیه عارف بزرگوار، عظمت روز 3 شعبان را باید از عظمت حسین بن علی به عنوان پرتوی از اون عظمت به حساب آورد و به شمار آورد. روز بزرگی است. در این روز کسی متولد شد که سرنوشت اسلام وابسته به او، به حرکت او، به قیام او، به فداکاری او، به اخلاص او بسته بود. این بزرگوار یک حرکتی را که نظیر و شبیهی ندارد ارائه به تاریخ کرد و در مقابل چشم بشریت گذاشت که هرگز فراموش نخواهد شد. الگوست، فداکاری برای هدف الهی در اون حجم، در اون مقیاس عظیم، فداکاری به معنای دادن جان خود، جان عزیزان، اسارت حرم اهل بیت با اون وضع، با اون فجاعت، تحمل این حادثه سخت برای اینکه اسلام بماند، برای اینکه ظلم ستیزی به عنوان یک اصل در تاریخ اسلام و در تاریخ بشریت به یادگار بماند. این چیزی است که دیگه نظیری برای او نمی شود پیدا کرد.